استاد من دو سوال رو مطرح خواهم کرد. دوست دارم این دو سوال رو ارائه بدید. طبعا بعد از اون کلیپی از دکتر علی شریعتی در همین باره است دوست دارم اون رو پخش کنم. سوال اول این که میگه ببینید شما امروز استخدام وسایل و سیستم های مدرن و پیشرفته جهت ابلاغ پیام توحیدی رو جزو عبادات به شمار میارید. این دوربین ها و سیستم ها و بالاخره در این باره بیشمار هست موارد و لوازمی که امروزه تسهیل سفر و تردد انسان ها ایجاد شده و همه اینها خب طبعا جزء امور عبادات میگه شما به شمار میاد، در حالی در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله وجود نداشت. این یک مطلب دوست دارم پاسخ بدید. موضوع بعد به این که میگه خودتون در کتب خودتون آمده است که حضرت رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که ارقبوا محمدا فی آل بیت، احترام اذکرکم الله فی اهل بیت، من شما را یادآور میشم که احترام اهل بیت رو داشته باشین و رعایت کنید و اهل بیت رو دوست داشته باشین و محبت اهل بیت رو در دل خود جا بدین. ما هم وقتی این عزاداری ها برگزار میکنیم، جشن ولادت تولد ها برگزار میکنیم و شام غریبان و غیره برگزار میکنیم، همه اینها من باب محبت اهل بیت هست و خب این خودش عبادته. چه فرقی میکنه و یه خورده حالا اون محبت نماد عینی و عملی پیدا کرده. این دو سوال رو دوست دارم استاد خدمتی بعد از این کلیپ آقای دکتر علی شریعتی از حضرت علی بشنویم. متفقاً لطفا این ویدیو رو پخش کنید. تو هر سال و هر ماه و هر هفته و هر شب و روز برای داستانی به نام کربلا و حسین گریه کردی و گریه میکردی. من نمیدونستم که و نمیدونم که اون داستان چیه، تو هم نمیدونستی. هر وقت ازت پرسیدم یک چند تا یک چیز کلی مبهم گفتی که اصلا نفهمیدم چی بود، خودت چون نمیدونستی. میگفتم امام حسین برای چی اصلا کشته شد؟ میگفتی که خودش به فدای امتش کرد. یعنی که فدای امتش کرد یعنی این که خودش رو اونجا به کشتن داد تا در روز قیامت از امتش شفاعت بکنه. گفتم این که بابا حرف مسیحی هاست درباره حضرت مسیح که میگن بعد از اینکه آدم اون اشتباه کرد بعد مطلوب شد به زمین تبعید شد، دیگه اینا نمیتونستن بنی آدم برگردن به بهشت. همونطور که برای بخشش گناه انسان باید قربانی کنه، مسیح خودش برای خدا قربانی کرد تا انسانها بعد از او دیگه راه نجاتشون از زمین و بازگشتشون به بهشت باز بشه و خداوند از خطای آدم و فرزندانش بگذره. دیگه همونه که بله متشکرم. استاد خدمتی مطلبی از دکتر علی شریعتی بود در ضمنی که دو سوالی که مطرح شد دوست دارم اظهار نظر شما را بشنوم. جناب استاد هاشمی در پاسخ به پرسش حضرت علی باید گفت که تمام ابزاری که برای نشر دین است استفاده از آن مباح و جایز است. این جوهر دین را تغییر نمیدهد، همان دین منتها به وسیله یک شیئی. حالا چی این که شما روی منبر بیستید خطاب به 10,000 20,000 نفر، چی این که بلندگو دست بگیرید به وسیله بلندگو این خطاب را به مردم برسانید، چی این که حضرت علی و بنده جلوی دوربین نشسته ایم و این خطاب الهی و خطاب نبوی را به میلیون ها افراد در جهان میرسانیم. پس بنابراین نتیجه یکیست. اگر اون چیزی که گفته می شود در دین که جوهر دین باشد تغییر پیدا کند، این حرام است و جایز نیست. اما این که همین دین به وسیله ماهواره، به وسیله دوربین ها، به وسیله عرض شود که گیرنده ها باشد، شرعاً بسیار تأکید شده و یک کار پسندیده و خداپسندانه است. زیرا که به جای این که در منبر و در پای صحبت بنده و حضرت علی 10 یا 100 یا 20,000 نشسته باشند، میلیون ها استفاده میبرند. بنابراین این قیاس که ما بگوییم بدعت دخیل بدانیم در فناوری بگوییم این بدعت است، خیر، وسیله و ابزار برای رساندن دین بدعت نیست. یا این که ما بگوییم که در زمان پیامبر مردم در مسافرت خود از حیوانات چهارپایان استفاده میکردن، الان سوار هواپیما میشن، سوار قطار و اتومبیل میشن. خب اشکال نداره، سفر همان سفر هست. اما اون چیزی که حضرت علی بدان اشاره کردید که ما محب آل بیت هستیم، محبت آل بیت
نباید به گونه‌ای باشد که خلاف دستور خدا و رسولش باشد. محبت آل بیت نزد آقایون ما داریم میبینیم به گونه‌ای است که از پشت بام از اون طرف به زمین میافتند و پایین میان. بنابراین این ادعای باطلی است که ما به خاطر محبت آل بیت حق داشته باشیم. مثلا مثل همین کلیپی که حضرت علی پخش کردید، این یارو آقای مداح که مداحی میکند، بعد بیاد ساز بزند، نقاره بزند، تنپک بزند، سنتور بزند، بعد بیاد برقصد، مردم را به رقص در بیاورد. آیا این روش آل بیته؟ آیا حضرت حسین ساززن بود؟ حضرت حسین ابن علی کدوم موسیقی پاپ یا کدوم موسیقی را دوست داشت؟ آیا حضرت حسین از این نقاره ها و از این تنپک ها استفاده میکرد؟ آخوندهای صفوی خجالت بکشن، بیان جواب بدن. آبروی آل بیت بردن. اینها خودشون سوء استفاده از اذهان مردم میبرند، میخواهند که آل بیت را چنین معرفی کنند. هاشا، آل بیت همچون چیزی نداشتند، همچون چیزی را نهی میکردند، همچون چیزی را روش و مزمار شیطان میدانستند. حالا شما بیایید به بهانه محبت آل بیت ساز بزنید، توبل بزنید و مردم را به رقص در بیاورید. اونایی که طبل میزنن تو خیابون، طبل زنان، آیا در زمان علی بوده، در زمان پیامبر بوده، در زمان حسین بوده، در زمان حسن بوده؟ در هیچ کدوم از اینها نبوده. این سیاه پوشی و این خزعبلات و این لاطائلات همه از بدعت آقایون آخوندهای صفوی تکفیری است. این محبت که نیست، دشمنی با آل بیت است. بنده اینجا بگویم آخوندهای سیاه پوش صفوی تکفیری دشمنان آل بیتند، کسانی که خود را بدین شکل در می آورند. زنجیر زنان و قمع زنان دشمنان آل بیتند. ناصبی های درجه یک در شبکه های ولایت و شبکه های تکفیری، در شبکه هایی که از خارج و از داخل پخش می شود، تمام اینها ناصبی اند و دشمنان آل بیت، اما در ظاهر محبت آل بیت دارند. آل بیت محبت عملی میخواهد، نه محبت بدعی، نه محبت من درآوردی. بنابراین آقایونی که دست بدین عمل زده‌اند محب آل بیت نیستند، بلکه دشمن آل بیتند. آل بیت را در عمل، در عبادت، در اخلاص تبعیت نمی کنند، بلکه یک عمل من درآوردی و خودسر و بدعت به دین اضاف کردن به بهانه محبت آل بیت. آل بیت احترامشون واجب است، احترام آل بیت واجب است. اهل سنت و جماعت، بیش از 1.5 میلیارد مسلمان در دنیا اهل بیت را در دل خود جای دادند و احترامشان روی سر. حتی در نمازهایشان در تشهد میگویند اللهم صل علی محمد و آل محمد. حتی در برخی از آرای مذاهب چنین است که اگر شما آل بیت آل محمد نگویید نمازتون اشکال دارد. پس بنابراین این مسئله، اون چیزی که تبعیت از آل بیت است، یعنی عبادت الله، یعنی نماز، یعنی روزه، یعنی انفاق، یعنی کمک به بینوایان، یعنی طرفداری از مظلومان، یعنی این که علیه ظالمان قیام کردن، این طرفداری از آل بیت است، این تبعیت از آل بیت است. حالا آقایون خود ظالمند، خود آدم کشند، صدها هزار نفر در سوریه به خاک و خون کشاندن و میکشند، در عراق دارن میکشند، خودشون هم دارن خودزنی میکنن و میکشند. کدام یک از اینها روش آل بیت است؟ آقایون صفوی بیان جواب بدن، آخوندها مراجع بیان جواب بدن. این محبت آل بیت نیست. اگرچه هم اینها تلاش میکنن زمانی که ما از این عمل نهی میکنیم که این محبت آل بیت نیست بلکه دشمنی با آل بیت است، دقت میکنن ماهای گوینده انسانهای وهابی و انسانهای ناصبی معرفی کنند، اما واقعیت چیز دیگر است. محبت آل بیت در دل ما جای دارد، آل بیتی که خدا و رسولش آنها را معرفی کرده، نه بالاتر و نه پایینتر. بنابراین آقایون صفوی و آخوندهای تکفیری ببینند در کجای کار واقع شدند. آیا محب واقعی آل بیتند یا اینکه از خود آنها، همون کسانی که عرب هستند در لبنان و در عراق و در جای دیگه جای گرفتند، خود نهی کردند. خیلی از آخوندهای شیعه که معتدلند از این عمل زشت صفوی های تکفیری بدشان می آید و سخنرانی هایی دارند، کتاب هایی دارند. آقای کمال الحیدری یکی از نمونه از این هاست که از این عمل
یکی از کسانی است که اطلاع دارد، میگوید آخوندهای ما آمدن آبروی آل بیت بردن و کسانی که در لبنان قرار گرفتند اذعان دارند که این آقای صبحی طفیلی این را گفت آقا شما شیعیان را دشمن مسلمانان قرار دادید، معرفی کردید، شیعه را مسلمان کش معرفی کردید، آبروی شیعه را برده اید با این روش، با این عمل، با این حرکاتتون. بنابراین از خود اونها هم کسانی هستند که از این عمل منزجر و ناراضند. ولی خب قدرت دست افرادی است، چه در عراق چه در ایران، که خود صفوی تکفیری اند و با پول مردم و با پول نفت و با دلارها و با میلیاردها دلار دارن بازی میکنن و این بدعتها را به خورد مردم میدهند، چیزی که در اسلام اصلی ندارد.